با درود به شما همراهان عزیز. از ژن تا پروتئین یکی از مهمترین مباحث زیستشناسی است که اغلب دانش آموزان در این زمینه مشکل دارند. در آخر ویدیو می‌بینید که یکی از شیرین‌ترین مباحث علوم زیستی همین موضوع است. در این ویدیو شما با ژن، پیوند فسفودی استر، پیوند پپتیدی، فرایند رونویسی، ترجمه، تنظیم بیان ژن در پروکاریوت‌ها و بالاخره تنظیم بیان ژن در یوکاریوت‌ها آشنا می‌شوید. لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب ویدیوهای سبا چنل وان را فراموش نفرمایید. با ما باشید. ژن چیست؟ ژن‌ها توالیه‌هایی از molekول DNA هستند که اطلاعات ژنتیکی به وسیله کدهایی در آن ذخیره شده است. بنابراین همه جای molekول DNA ژن نیست. رونویسی، سنتز RNA از روی یکی از رشته‌های DNA را رونویسی می‌گویند. این عمل تنها از قسمت‌هایی از DNA صورت می‌گیرد که ژن هستند. رونویسی از روی یکی از رشته‌های DNA در ژن‌ها صورت می‌گیرد. به این رشته الگو می‌گویند. در ویدیو همانندسازی DNA دیدید که رشته‌های جدید از 3' به 5' صورت می‌گرفت. رونویسی هم به همان صورت از 5' به 3' صورت می‌گیرد. رونویسی را آنزیم‌های RNA پلیمراز یا همان رنابسپاراز انجام می‌دهد. این آنزیم‌ها کار خود را از محل‌های به نام راه‌انداز شروع کرده و با باز کردن دو رشته DNA در یک جهت حرکت می‌کنند و ریبونوکلئوتیدهای آزاد 3-فسفاته را در مقابل بازهای عالی مکمل در رشته الگو قرار می‌دهند تا بین آنها پیوندهای هیدروژنی و بین خود نوکلئوتیدهای چیده شده پیوندهای فسفودیستر تشکیل شود. پس بهتر است قبل از هر کاری با این دو پیوند آشنا شویم. پیوند فسفودیستر: هر ریبونوکلئوتید آزاد از 3 جزء تشکیل شده: گروه‌های فسفات، قند ریبوز و بازهای عالی که عبارتند از آدنین، گوانین، سیتوزین و یوراسیل. مانند همانندسازی مقابل رشته الگو بازهای عالی مکمل قرار می‌گیرند، با این استثناء که مقابل آدنین در رشته الگو باز عالی یوراسیل قرار می‌گیرد تا بین آنها پیوندهای هیدروژنی و بین خود نوکلئوتیدها پیوندهای فسفودیستر تشکیل شود. زمانی که یک ریبونوکلئوتید جدید به رشته اضافه می شود، 2 گروه فسفات خود را از دست داده و بین گروه فسفات باقی مانده و کربن 3' ریبوز نوکلئوتید قبلی پیوند کووالنسی برقرار می شود که به این پیوند فسفودیستر می گویند. و اما پیوند پپتیدی، این پیوندها را ریبوزوم‌ها در فرایند ترجمه بین آمینو اسیدها ایجاد می کنند. فرمول کلی آلفا آمینو اسیدها به این صورت است: به کربن مرکزی علاوه بر اتم هیدروژن 3 گروه وصل شده است: گروه کربوکسیل، عامل آمینی و گروه آر که در آمینو اسیدهای مختلف متفاوت است. هنگام تشکیل پیوند پپتیدی، OH از کربوکسیل یک آمینو اسید و H از عامل آمینو اسید دیگر خارج شده و مولکول آب تشکیل می‌دهد و بین کربن و نیتروژن پیوند کووالنسی تشکیل می‌شود که به آن پیوند پپتیدی می‌گویند. اگر این آمینو اسید با هم پیوند تشکیل دهند، این منهای یک پیوند پپتیدی و این منهای یک مولکول آب خارج می‌شود. به این ترتیب پلی‌پپتید یا پروتئین تشکیل می‌شود. بریم سراغ فرایند رونویسی. همانطور که قبلا گفتیم، قطعاتی از مولکول DNA ژن نامیده می‌شود و رونویسی از این قسمت‌ها صورت می‌گیرد. این عمل توسط آنزیم RNA پلیمراز انجام می‌شود. اول ژن‌ها توالیه‌های نوکلئوتیدی به نام راه‌انداز وجود دارد که به آنزیم RNA پلیمراز کمک می‌کند تا محل و جهت رونویسی را به طور صحیح انتخاب و رونویسی را از آنجا به طور دقیق شروع کند. مرحله آغازی. در ادامه روند کار به این صورت است که ریبونوکلئوتیدهای آزاد و مناسب در اختیار RNA پلیمراز قرار می‌گیرند تا بین جه‌بازها پیوند هیدروژنی و بین خود نوکلئوتیدها پیوندهای فسفودیستر تشکیل شود. به این ترتیب بر طول رشته RNA افزوده می شود.
رونویسی ادامه می‌یابد تا به توالی پایان برسد. در این محل، یعنی در محل توالی پایان، آرنه پلیمراز رونویسی را خاتمه داده و از مولکول دی ان ای و آرنه ساخته شده جدا می شود. رونویسی تمام شد، اما آرنه ساخته شده نابالغ است و نیاز به پیرایش دارد. قسمت‌هایی روی این مولکول وجود دارد به نام میانه یا انترون که باید از مولکول آرنه حذف شوند. طی فرایند پیرایش اینترون‌ها حذف و قسمت‌های باقی مانده که بیانه یا ایزون نام دارند به هم وصل می‌شوند و به این ترتیب آرنه نابالغ به آرنه بالغ تبدیل شود. در یوکاریوت‌ها آرنه ساخته شده از منافذ غشای هسته عبور کرده و وارد سیتوپلاسم می‌شود تا فرایند ترجمه شروع شود. ترجمه: ابتدا زیرواحد کوچک ریبوزوم روی آرنه در محلی که کدون آغازین قرار دارد و به آمین اسید متیونین مربوط است مستقر می شود. سپس tRNA ناقل آمین اسید متیونین را آورده و آنتیکدون خود را روبروی کدون روی mRNA قرار می دهد تا بین جوفبازها پیوندهای هیدروژنی برقرار شود. در ادامه زیرواحد بزرگ ریبوزوم تشریف می آورد و طوری روبروی زیرواحد کوچک ریبوزوم مستقر می شود که tRNA متیونین دار در جایگاه پی واحد بزرگ قرار بگیرد. اگر توجه کرده باشید می‌بینید که کدون بعدی ما در این رشته فرضی UUU هست. بنابراین tRNA دوم با آمین اسید فنیلآلانین به جایگاه آ وارد می شود. tRNA اولی اجازه می دهد تا بین متیونین و فنیلآلانینی که بعداً آمده است، یعنی بین اولین و دومین آمین اسید، پیوند پپتیدی برقرار شود. پس از برقراری پیوند، ریبوزوم به سمت جلو حرکت می کند. با این حرکت اولین tRNA که آمین اسیدش را از دست داده در جایگاه E و دومین tRNA که دارای دو آمین اسید هست به جایگاه P منتقل می شوند. سپس tRNA اولی از جایگاه E خارج و سومین tRNA با آمین اسید مربوطه به جایگاه آ وارد می شود. بین دومین و سومین آمین اسید پیوند دیگری برقرار می شود. همین روند ادامه می یابد تا ریبوزوم به کدون پایانی برسد. در سلول ها برای کدون های پایانی آنتیکدونی در tRNA ها وجود ندارد. بنابراین آمین اسیدی هم آورده نمی شود. الزاماً ترجمه هم ادامه پیدا نمی کند. بنابراین ریبوزوم از tRNA، mRNA و پلی‌پپتید جدا می شود و به این ترتیب ترجمه هم خاتمه پیدا می کند. تنظیم بیان ژن. همه سلول های بدن ژن های یکسانی دارند. اینکه یک ژن چه زمان روشن می شود یا چه زمان خاموش می شود به تنظیم بیان ژن معروف شده است. به دو نمونه از این تنظیمات در پروکاریوت هایی که در مرحله رونویسی صورت می گیرد اشاره می کنیم. الف، تنظیم منفی رونویسی. باکتری اشرشیا کولای ترجیحاً از گلوکوز استفاده می‌کند. این باکتری دارای ژنی به نام ژن تجزیه کننده لاکتوز است. همانطور که می‌بینید بین ژن‌های تجزیه کننده لاکتوز و راه‌انداز بخشی به نام اپراتور وجود دارد. فرض بر این است که گلوکوز در محیط باشد. در این حالت یک مهار کننده به بخش اپراتور وصل است و اجازه نمی‌دهد تا رونویسی صورت بگیرد. آرنه پلیمراز رونویسی را شروع نمی کند. ژن خاموش می ماند. حال گلوکوز را حذف کنیم و به محیط لاکتوز اضافه کنیم. لاکتوز به مهار کننده می چسبد و سبب تغییر شکل آن می شود. به علت تغییر شکل مهار کننده اپراتور را رها می کند. ژن روشن می شود و رونویسی آغاز می شود. تنظیم مثبت رونویسی. باز در اشرشیا کولای ژنی هست به نام ژن تجزیه کننده مالتوز. اگر به شکل توجه کنید می‌بینید که قبل از ژن‌های تجزیه کننده مالتوز راه‌انداز قرار دارد و قبل از آن جایگاه اتصال فعال کننده قرار دارد. آرنه پلیمراز نمی‌تواند به تنهایی به راه‌انداز متصل شده و رونویسی را آغاز کند.
پس ژن خاموش میماند. برای اینکه رونویسی آغاز شود باید فعال کننده‌ای باشد تا این فعال کننده به جایگاه اتصال خود که قبل از راه انداز قرار دارد بچسبد تا به آرنه پلیمراز کمک کند که این آنزیم به راه انداز وصل شود. وقتی مالتوز در محیط وارد می شود فعال کننده ها به آرنه پلیمراز کمک می کنند تا به این راه انداز وصل شده و رونویسی را شروع کند. در یوکاریوت ها آرنه پلیمراز به تنهایی نمی تواند به راه انداز متصل شود. بنابراین پروتئین های ویژه‌ای که به نام عوامل رونویسی معروف شده اند به مناطق خاصی از راه انداز وصل می شوند و یا به توالی افزاینده که دورتر از ژن قرار دارند وصل شده و با ایجاد خمیدگی در دی ان ای با هم به راه انداز وصل می شوند تا به آرنه پلیمراز کمک کنند که به راه انداز وصل شده و رونویسی را آغاز کند. خب دوستان عزیز خسته نباشید. درس جلسه امروز هم در اینجا به پایان رسید. امیدوارم که حداکثر استفاده را از این ویدیو کرده باشید. ویدیو را دوباره ببینید و با نگه داشتن ویدیو نکات مهم آن را یادداشت کنید. لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب ویدیوها را فراموش نفرمایید. منتظر ویدیوهای دیگر ما در سبا چنل وان باشید. ایام بکام، سلامت و سرافراز باشید. در پناه حق. بدرود.